اگه به دنبال یه ایده برای ساخت و درآمدزایی هستید یا مثل من خونه گربه‌تون کوچیک و تنگ و زشته و دنبال جایگزین هستید، این ویدیو میتونه کمکتون کنه. در این پروژه تماما از چوب نراد استفاده شده که ارزون ترین چوب موجود در بازاره. برای فریم از چوب 4 تراش 3 در 3 سانت، برای ساپورت از چوب 1 در 1 سانت و برای پوشش سطح از چوب با ضخامت 1 سانت و عرض 4 سانت استفاده شده.